یه محله داشتیم مثل ماه، زورخونه و میخونه و مسجدش به راه. مؤمنا تو مسجد و تو مهدیه، مشیرالسلطنه یا حاج حسن یا فخریه. اون طرف آتشکده، مظهر مهر قدیما، این طرف خاج و صلیب و کلیسا. یه سرش راهن و ایستگاه و سفر، یه سرش صفای باغ و پارک شهر، یه سرش نایب آقا و دل بخواه، یه سرش چارسوچوبی و خانقاه. کوچه های مهدی موش، باغ تاباد، انتظام بلورسازی خادم آزاد. کوچه های آدمای بامرام، فرهنگ و ارامنه شاپور و قوام. خورشیدی چهره نما تو مختاری، شوخ این سر کوچه اون سرش چلو کباب رفتاری. بنگاه بنفشه کفش پروین درگاهی، قنادی لادن و توکلی و گواهی. توی هر خیابونی دکتر با مرامی بود، صدرالدین و نعیمی و حفیظی و گرامی بود. دردامون یکی دوتا اگر که بود، آلزایمر و MS و دیپرشن نبود. خیلی از دردا نمی رسید به تجویز طبیب، با گل گاوزبون و عناب و سنبلتی. اگرم کسی زکام و خروسک مبتلا می شد، با بهدونه و آکسار و اپتالیدون دوا می شد. باشگاه فولاد و فردوسی و سعدیان، با صدای ضرب مرشد گلریزان. نصیری و قیاسی خاکی بیریا، هم مسلک اسطوره عقاب آسیا. آدمای معروفش خیلی زیاد، یه محله اینجوری کی گیر میاد؟ از جنوب تا به شمال، این طرفا اون طرفا، هر کجا مدرسه های با صفا. خسرو خاور و الوند و محمود زاده و شرف، رهنما ابو مسلم، سینا و پیرنیا هدف. آدمای اهل دل تو کوچه ها، رستوران و کافه ها، تو سینما ستاره و داریوش و شهره و فلور، واکسی و مراد و لاله، هرکول و دختر لور. واسه کار و ثبت نام و عکسای 6x4، واسه عکسی که بمونه یادگار، ترقی و کتایون، ژان و شیوا، فرشته یا مایاک یا که دریا. غروبا تو کوچه ها، هی لی و لی، گانیه الک دلک، یه پی دو پی. کاسه بشقابی، یخی، لحافتوزی، اسمت خونجیگر، ملوک شغال یا آبوزی. هر حیاتی حوض کاشی و فواره داشت. آقا جون تو باغچه ها هی گل میکاشت، گل ختمی، شمدونی، یاس عروس، گل میمون و بنفشه و تاج خروس. خرمالو و آلبالو، درخت مو، سوی آشپزخونه پر از عطر پلو. دم پختک و کتلت و کوکو و شامی، ترشی مخلوط و خیارشور، به به چه شامی. پشتبند زیر ستاره های نقره‌ای، کفترا رو پشت بومای کایلی. همه اون روزا یهو خاطره شد، نخ بادبادک بچگی پاره شد. یه محله داشتیم مثل ماه،